این نبرد پایانی بزرگترین جنگ تاریخ بین جبهه حق و باطل خواهد بود و این همان نبرد آرماگدون آخرالزمانی است که در طول تاریخ پیشگویی‌های بسیاری درباره آن شده است و چه دوست و چه دشمن تماما منتظر آن هستند. از ظاهر اخبار و روایات به عظیم بودن این جنگ میتوان پی برد و اینکه چگونه دشمنان خدا در آخرین نبرد بین حق و باطل نابود میشوند و دنیا به دست امام زمان فتح میشود و وعده الهی محقق میگردد. با درود و سلام به همراهان عزیز کانال مهدی تیوی. در ویدیوی قبلی تا پیمان صلح بین امام زمان و حکومت‌های غربی و یکجا شدن حکومت‌ها بر علیه امام مهدی علیه السلام را براتون گفتم که لینکشو در توضیحات قرار میدیم. به دوستانی که اولین بار ویدیو ما رو میبینن پیشنهاد میکنم حتما قسمت‌های قبلی رو ببینن که براشون موضوع روشن بشه و در ادامه با کانال مهدی تیوی همراه باشید. آنگاه خداوند باد و پرندگان را بر رومیان مسلط می کند. پرندگان بالهای خود را به صورت آنها می کوبند تا چشمانشان از حدقه درآید. زمین آنها را در خود فرو برد. پس از آن دچار صاعقه و زمین لرزه شده و زمین زیر پایشان گود شود. خداوند صبر کنندگان را یاری و آنان را پاداش نیک دهد، همچنان که یاران پیامبر اسلام را پاداش نیک بخشید و دلها و سینه هایشان را پر از شجاعت و جرأت گرداند. برترین شهیدان در پیشگاه خدا یاران امام حسین علیه السلام در کربلا و شیعیانی هستند که در رکاب امام زمان در طول قیام و به خصوص در این جنگ پایانی شهید می شوند. به هر حال امام زمان بعد از شکست دادن رومیان در نبرد بزرگ پایانی وارد سرزمین‌های اروپایی و غربی می شود و با فتح کشورهای غربی و دیگر کشورها دنیا را تسخیر کرده و حکومت جهانی حضرت ولیعصر تشکیل می شود. در مورد فتح دیگر قدرت‌ها مثل روسیه و چین و غیره اخبار دقیقی در دست نیست، اما قطعاً فتح این کشورها از فتح اسرائیل و اروپا و آمریکا سخت‌تر نخواهد بود. یا خودشان تسلیم میشوند یا به راحتی توسط سپاه امام زمان فتح خواهند شد و بدین ترتیب حکومت عدل جهانی توسط امام زمان علیه السلام تشکیل می‌گردد. یکی از فتنه‌های بزرگ در آخرالزمان طبق برخی روایات فتنه دجال است. اگه می‌خوایم بدونین دجال کیست و در آخرالزمان چه کارهایی را انجام میده، ویدیوشو قبلا با جزئیات کامل درست کردیم که لینکشو الان در تصویر می‌بینید. اما حالا از بعضی روایت‌هایی که درباره این موجود اسرارآمیز گفته شده را براتون جمع‌آوری کردیم که در ادامه براتون شرح خواهم داد. در روایات مربوط به دجال مواردی مطرح شده است که کمی اغراق‌گونه و غیر قابل تصور است و این موضوع باعث شده است که برخی مفسران و پژوهشگران این عبارات را در یک فرد جمع نکنند و آنها را عبارتی رمزگونه بدانند. در مورد زمان به وقوع پیوستن فتنه دجال نمیتوان به طور دقیق نظر داد، اما به احتمال زیاد این فتنه بعد از ظهور رخ خواهد داد و حتی این احتمال هست که این فتنه بعد از فتح کامل جهان به دست امام زمان و پس از مدتی که دنیا طمع حکومت عدل امام زمان را چشیده است به وقوع خواهد پیوست. در یکی از احادیث نبوی دجال این گونه توصیف شده است: مسیح دجال مردی کوتاه قد با پاهایی فاصله دار و مویی پیچان است، یک چشم بیشتر ندارد و چشم دیگر او به طور کلی محو شده و هیچ برآمدگی و فرو رفتگی از آن باقی نمانده است. اگر امر او بر شما مشتبه می شود، بدانید که پروردگار شما یک چشم نیست و شما هرگز پروردگار خود را نمی بینید تا اینکه از دنیا بروید. در این باره همچنین از پیامبر اسلام نقل شده است که فرمود: دجال کسی است که چشم چپ او نابیناست و در میان پیشانی او نوشته شده است کافر. بر چشم او ناخنکی بزرگ است. روایت دیگری نیز نقل شده است. درباره ویژگی‌های دجال چنین می‌خوانیم: ای مردم، خداوند پیامبری را به رسالت مبعوث نکرد جز آن که قومش را از دجال ترسانید و خداوند آن را تا به امروز بر شما تأخیر انداخته است. با توجه به متن روایاتی که بیان شد، شاید بتوان پذیرفت که فتنه دجال یک جریان باطل در آخرالزمان است که ممکن است با دشمنان شکست خورده از امام زمان ارتباط داشته باشد. با بررسی روایات می‌توان به روشنی متوجه شد که این فتنه بسیار شبیه به همین وضعی است که نظام سرمایه‌داری در دنیای امروز به وجود آورده است و دنیا طلبی و شهوت پرستی انسانیت را به قهقرا برده است، به گونه‌ای که برخی انسان‌ها به حدی به پستی و پوچی رسیدند که تن به ازدواج با حیوانات می‌دهند. درست است که با تشکیل حکومت جهانی امام زمان معنویت و فضایل انسانی به اوج خود می‌رسد. درست است که علم، تکنولوژی، رفاه، عدالت، امنیت و صلح در سایه حکومت امام زمان به بالاترین حد خود می‌رسد، اما
اما باید واقع بین بود. عده‌ای وجود دارند و بعد تشکیل حکومت امام زمان هم وجود خواهند داشت که دیگر از تمام ظرفیت‌های انسانی دست شستند و به خوی حیوانی عادت کردند. فتنه دجال فتنه کسانی است که دیگر به آخر خط رسیدند و تحمل حق و روشنایی برایشان غیر ممکن است. امام زمان برای رساندن دنیا به کمال و برای رساندن انسانها به نهایت معنویت و زندگی واقعی بشری و بعد از تمام تلاش‌هایش برای هدایت همه انسانها دیگر چاره‌ای ندارد جز اینکه این تعداد افراد معدود در فتنه دجال که به هیچ صراطی مستقیم نیستند را از بین ببرد تا جهانی خالص و پاک به وجود بیاید و وعده الهی محقق شود. در هر حال فتنه دجال به عنوان آخرین فتنه در زمان حکومت امام عصر شکست می‌خورد و دجال چه فرد باشد و چه جریان با همه پیروانش نابود می‌شود. در برخی روایات آمده است که دجال توسط عیسی ابن مریم کشته می‌شود و در برخی روایات هم آمده است که دجال توسط حضرت مهدی نابود می‌گردد. به هر صورت فرقی نمی‌کند، چون اگر دجال توسط حضرت عیسی هم نابود شود یعنی توسط امام زمان نابود شده است، زیرا رهبری حکومت جهانی با امام زمان است و حضرت مسیح هم به دستور امام زمان عمل می کند. در مورد سرنوشت شیطان هم گفته می شود که شیطان در زمان فتح قدس و در بیت المقدس توسط امام زمان گردن زده می شود و از این به بعد این نفس شیطانی خود انسان هاست که آنها را وسوسه می کند و فتنه دجال هم با آنکه شیطان در آن زمان گردن زده شده است برگرفته از خوی حیوانی و نفس شیطانی خود انسان ها به وجود می آید. بعد از گردن زدن شیطان و فتح کل کره زمین و نابودی دجال که همگی به دست امام زمان و یارانش اتفاق می افتد، حکومت خالص امام زمان تا سالها ادامه پیدا می کند و در سایه این حکومت همه ظرفیت های بشری شکوفا می شود و دنیا و همه موجودات عالم به کمال وجودی خود می رسند. انشالله که همراهی و سربازی امام زمان برای همه آزادگان دنیا حضرت به دست آید و توفیق شهادت در رکاب امام عصر و یا زندگی در دنیایی که حاکمش آن امام نورانی و عظیم الشان باشد برای همه عاشقان بقیت الله حاصل شود. خب دوستان عزیز، رسیدیم به قسمت پایانی مراحل ظهور حضرت مهدی علیه السلام. امیدوارم که مورد توجه شما عزیزان قرار گرفته باشد. برای دیدن ویدیوهای بعدی ما کانال مهدی تیوی را سابسکرایب و زنگوله بغلش هم بزنید که از ویدیوهای جدید ما با خبر شوید. ممنون از اینکه منو همراهی کردید. تا دیدار بعد، الله حافظ و نگهدارتون.